آیا بیت کوین مرده و دیگه تموم شده؟ امروز 6 جون 2026 ساعت 7:05 است. من قوامپور هستم و میخوایم با هم دیگه بازار کریپتو رو بررسی کنیم که شامل تحلیل بیت کوین، دامیننس ها، اتریوم و توتال هست و یک نگاهی هم به لیکویدیشن هیت مپ و امروز یک نگاهی میخوایم بندازیم به رینبو چارت. خب دیروز اگه یادتون باشه گفتم که احتمال این که بخواد از همینجا به سمت پایین بره به نظرم کمه، میاد 50% شادو رو پر میکنه، یه حرکتی رو به بالا رو انجام میده. تارگت اولیش هم همین ناحیه‌ای بود که خب دیده از همون تارگت اولش هم به سمت پایین اومده. من این فلش آبی رو دیگه پاکش میکنم، عذرخواهی میکنم. خب چه اتفاقی افتاده؟ در حال حاضر چیزی که داریم میبینیم این هست که خیلی پرقدرت همچنان به سمت پایین ادامه داده. تنها نکته‌ای که وجود داره واگرایی ها هست. هرچی داره میاد پایین تر RSI داره درهای بالاتری رو ایجاد میکنه. از طرفی ببینیم که در وضعیت خط روندها داستانی رو داریم. خب یکی از چیزایی که کمکمون میکنه که ببینیم بالاخره نشانه در واقع برگشته به سمت بالا خواهد بود، شکسته شدن این خط روند در RSI. یکی دیگه از موارد در واقع شادو هاست که خب شادوهای پایینمون بلند هست ولی هنوز هم نمیبینیم که برگشتی اتفاق بیفته. نکته‌ای که باید توجه بکنیم امروز شنبه است. شنبه ها معمولاً بازار رنجه. دارم میگم معمولاً، یعنی به هر حال پیش میاد که اتفاق خارج از معمولش هم بیفته، ولی من فکر نمی کنم که ما امروز اتفاقی خارج از اون چیزی که انتظار میره داشته باشیم. بنابراین فکر می کنم که ما یه رنج رو خواهیم داشت بین 58974 از پایین تا 61925 از بالا. پس امروز رو میدونیم که رنج هستیم، اما آیا واقعا دیگه بیت کوین تموم شده، مرده در اصطلاح؟ چند تا نکته رو بیایید با هم دیگه بررسی کنیم. یکی لیکویدیشن هیت مپ هست. این یک اصطلاح، بیت کوین مرده یک اصطلاح در رینبو چارت هست که دیگه وقتی بیت کوین واقعا دارن با ترس میفروشنش، میرسه به بخشی که میگن بیت کوین مرده. خب اول لیکویدیشن هیت مپ در بازه 24 ساعته رو ببینیم. تو بازه 24 ساعته خیلی نقدینگی‌های پروپیمونی نمیبینیم. 59011 از پایین 60199 و از بالا 62100 رو داریم و کمی هم 63526. فکر نمی کنم اینقدر نوسان داشته باشیم امروز، یعنی به نظرم امروز نوسانات کمی رو شاهد هستیم. بازه یک هفتگی رو هم ببینیم که چه نقدینگی هایی روی چارت مونده. همچنان پایین 58997 و از بالا خب نقدینگی های زیادی رو داریم میبینیم، خصوصا روی 67830. امروز که اتفاق نمیفته و به سمت اینا از دید من نمیره. بنابراین دوباره فردا بررسیشون میکنیم که فردا عصر، معمولا یک شنبه ها عصر حرکت های بازار شروع میشه. بریم سراغ احساسات بازار. سایت blockchaincenter.net تغییراتی رو ایجاد کرده. شما هم میتونید حستون رو راجع به اون روز بازار اعلام بکنید. اما نکته جالب اینجاست، من دیروز توی تحلیل نیاوردمش، ولی دیروز خودم که داشتم بررسی میکردم دیدم که عددش عدد پایینی بود، یعنی ما تقریبا نزدیک 20 بود، حتی زیر 20 هم داشت نشون میداد اعداد و ارقام رو، و ترس خیلی خیلی شدید، یعنی دیدگاه فقط نزولی کامل بود و الان دارم میبینم که برگشتی رو داره به ما نشون میده. خب این عدد چیزی که داریم میبینیم میانگین حالا 7 روزه رو داره به ما، برای دیروز رو میانگین 7 روزه رو داره 32/429 نشون میده و احساسات خالص رو داره 25 نشون میده. حالا باید ببینیم برای امروز عدد چه خواهد شد، چون این الان آخرین چیز برای دیروز هست نه برای امروز که 6مه.
ولی من فکر میکنم که خب این احساسات بالاخره بعد این همه نزول باید برگشت هم داشته باشه. کاری به احساساتش الان ندارم، ترجیح میدم بریم روی رینبو چارت و ببینیم که این بیت کوین ایز دد. ما الان در ناحیه بیت کوین ایز دد هستیم، یعنی قیمت اومده جایی که حتی پایین‌تر از در واقع پایین‌تر از بنفش هم قرار گرفته. اساساً حباب منفی داره و می شود که به خریدش فکر کرد، نه حالا خیلی شدید نه خیلی زیاد، اما وقتی تو این ناحیه قرار می گیریم برگشت ها دیگه باید شروع بشه. حالا رینبو چارت رو اگر به صورت کامل نگاه بکنید متوجه میشید که من منظورم چیه. ما تقریبا نداشتیم جایی رو که توی بنفش بیاد زیر بنفش و باقی بمونه. سال این حوالی سال 2023 هست که اون پایین ترین اعداد خودش رو دیده و بعدم برگشته بالا. اینجا هم الان حتی پایین تر از اون ناحیه قرار گرفته، بنابراین فکر میکنم که باید کم کم در نظر بگیریم که احتمالاً به سمت بالا حرکتش رو شروع بکنه. پس دیدیم اینا رو، بریم سراغ باقی تحلیلی که داشتیم. بنابراین بخوایم جمع‌بندی بکنیم کم کم احتمالاً حرکت رو به بالا شروع میشه. من همچنان هم این احتمال که به سمت پایین‌تر بره و جایی که فلش قرمز رنگ رو زدم حوالی 56,000 دلار رو بخواد ببینه، این احتمال رو رد نمی‌کنم. ولی ممکنه که بلافاصله این اتفاق نیفته، یعنی ممکنه که حالا امروز و فردا رنج بزنه، کمی به سمت بالا حرکت کنه. این حرکت به سمت بالا تا کجا میتونه باشه؟ تارگت اولیه از نظر من 63,000 تاست، بعدش 64,490 خواهد بود، بعدش میریم به سمت 66,000 تا. اما تا زمانی که این سطح رو از دست نداده، سطح 58,966 رو از دست نداده، از نظر من ما همچنان میتونیم بگیم که احتمال برگشت وجود داره و به سمت پایین بیشتر فعلا حرکت نمیکنه. دامیننس ها رو ببینیم. خب دامیننس بیت کوین بعد از برخورد به ناحیه مقاومتی یه حرکت رو پایین و حالا داره دوباره تلاش برای برگشت به سمت بالا رو انجام میده. تا زمانی که 59.08 رو نشکنه ما عملا انتظار بالاتر رفتن رو فعلا ازش نداریم. امروز هم میگم چون بازار رنجه خیلی انتظار زیادی از اینکه چه اتفاقی میفته نداریم، خیلی نمیشه حالا ترید خاصی هم باشه انجام داد. اما دامیننس تتر اگه یادتون باشه دیروز گفتم نهایتا بیاد این سطح رو پر کنه. سطح رو پر کرده، هیچ سطح رو شکسته و هنوز هم ما نشانه های از ضعف و نزول اساسی درش نمیبینیم. درسته واگرایی وجود داره، برای دامیننس تتر هم واگرایی وجود داره، ولی همچنان خیلی داره پرقدرت پیش میره. پس تا تاییدیه کامل گرفته نشده از نظر من نمیتونیم منتظر نزول باشیم. دامیننس تتر احتمالاً بیاد 9.179 رو ببینه. اگر سقف اینجا رو رد نکنه، یعنی 9.251 رو رد نکنه، اون وقت میتونیم انتظار برگشت به سمت پایین رو داشته باشیم که بعد سناریوی صعودی برای بیت کوین فعال میشه و همینطور برای بقیه بازار. خب اتریوم رو ببینیم. خیلی بیشتر از اون چیزی که من انتظار داشتم اتریوم پایین اومده، پر حجمم پایین اومده، هرچند که الان دیگه حالا حجمش خیلی زیاد نیست، هنوز واگرایی هم نداره. شاید مال خیلی قبلتر اصلا باشه چیزی که داریم میبینیم. ناحیه حمایتیش هست، ولی همزمان که ناحیه حمایتی ناحیه نقدینگی هم هست. نقدینگی بسیار زیادی زیر این ناحیه است، پس ممکنه که اتریوم حتی تا اعداد و ارقام پایین تری که روی چارت داریم میبینیم حرکت بکنه و پایین بیاد. ناحیه حمایتی که براش میشه در نظر گرفت 1515 تا 1471 فعلا هست و احتمالاً میگم نقدینگی این زیر رو بزنه تا بعد ببینیم که آیا تاییدیه برگشت برامون ایجاد میکنه یا نه.
در واقع میتونم بگم تا نرسه به اون ناحیه پایین 1515 تا 1471 ما عملا نمیتونیم خیلی امیدوار باشیم به برگشت پرقدرتش. این هم از اتریوم. یک سوال این باشه که امروز رو چیکار کنیم. پیشنهاد میکنم امروز رو فقط مشاهده کنید. توتال 3. توتال هم خیلی پرقدرت، یعنی بهتر بگم در واقع آلت کوین ها هم نزول اساسی داشتن. تایم فریم روزانه که میایم تازه میبینیم که خب یک شادویی هم اینجا بوده. در تایم فریم روزانه ممکنه کم کم شروع کنه برگشت رو به ما نشون بده. در تایم فریم 4 ساعته هم به نظرم احتمال داره که حتی تا این سطح قرمز رنگ پایین، یعنی 649 بیاد و بعد برگرده به سمت بالا. کم کم آماده برگشته به سمت بالا هستن، اما این به سمت بالایی که دارم میگم به معنی صعودی شدن قطعی و طولانی مدت نیست. از دید من که این صعود قطعی و طولانی مدت اتفاق میفته وقتی که بیت کوین حوالی 47 هزار دلار باشه و بیاد سطح اصلیش رو ببینه. به هر حال اینا همه تحلیل و دیدگاه منه و ممکنه که خطا داشته باشه. خوشحال میشم نظراتتون رو کامنت کنید و بگید که دیدگاه شما به بازار چی هست. لایک فراموشتون نشه. اگر اولین بار هست که میبینید حتما سابسکرایب کنید، چون ما هر روز آپدیت تحلیل بازار رو از دیدگاه من خواهیم داشت. امیدوارم روز پرسودی داشته باشید.